به دنبال صدور حکم جنایتکارانه اعدام 260 نفر از زندانیان قزل‌حصار، این زندانیان دست به اعتصاب قضا زدند. این زندانیان شامل زندانیان عادی و برخی از زندانیان سیاسی میشن. هفته گذشته 80 زندانی رو در این زندان محکوم به اعدام کردن. به گزارش رسیده فشارهای دژخیمان زندان قزل‌حصار برای شکستن اعتصاب و اعتراضات زندانیان موثر نبوده. این اعدام ها نشون دهنده وحشت خامنه ای از بازگشایی دانشگاه ها و مدارس و به گمان خودش میخواد به این وسیله شعله قیام رو خاموش کنه. اعتصاب بازار پارچه فروشان تهران که از روز 10 مرداد شروع شد همچنان ادامه دارد. یکی از پارچه فروشان گفت نزدیک به 50 روز است که بازار در اعتراض به افزایش مالیات در اعتصاب است، اما از طرف کارگزاران رژیم تا الان کسی کاری نکرده است. البته ما هم مطمئن هستیم که دولت فقط میخواهد دست به سرمان کند و به رغم وعده های فریبکارانه نمیخواهد پای حذف مالیات بیاید. اما ما ایستادیم، چون هیچ راه دیگری جز حذف این مالیات نداریم، زیرا بازار در رکود بی سابقه است. نه پولی برای خرید جنس داریم و نه به دلیل ناتوانی مردم در خرید اجناس قبلی مان به فروش می رود. ما فعلا در اعتصابیم. شماری از بازداشت شدگانی که در ماه گذشته بازداشت شدند همچنان به اعتصابشان در زندان تبریز ادامه می دهند. این هموطنان به دنبال تظاهرات مردم تبریز بازداشت شدند و اعلام کردند تا تعیین تکلیف و آزادیشان از زندان به اعتصاب قضا ادامه خواهند داد. پدر دکتر زهرا بنی یعقوب: با رشوه و تهدید ساکت نمی‌شوید. پدر دکتر زهرا بنی یعقوب که 4 سال قبل در بازداشتگاه بسیج ضد مردمی همدان در زیر شکنجه به قتل رسید، اعلام کرد یک سردار سپاه و یک نفر از وزارت اطلاعات آمدند خانه ما. میخواستند به یک شکلی به ما رشوه بدهند که ما رضایت بدهیم، ولی من قبول نکردم. پدر زهرا بنی یعقوب گفت بعدش کسانی آمدند خانه ما و تهدید کردند و گفتند ما خانه شما را به آتش میکشیم، باید از این خانه برویم. این پدر داغ دیده گفت هرگز در برابر تهدیدات ساکت نمیشویم. یادآوری می شود دکتر زهرا بنی یعقوب روز یکشنبه 22 مهر ماه سال 86 توسط دژخیمان خامنه ای در زندان بسیج و ستاد به اصطلاح امر به معروف همدان زیر شکنجه به شهادت رسید و جلادان خامنه ای با انواع ترفندها سعی کردند خود را از زیر بار این جنایت کثیف فرار دهند و از جمله گفتند زهرا خودکشی کردند. اما پدر زهرا گفت 3000 صفحه پرونده دارد که نشان می‌دهد زهرا را کشتند، اما کسی نیست حتی پیگیری این قتل را بکند و تازه ما را با تهدید و رشوه سعی می‌کنند ساکت کنند، اما تا وقتی زنده هستم هرگز سکوت نخواهم کرد.